ببخش، تقصیر منه. اگه نمیرفتم دنبال قهوه. مارک این حرفا رو نزن. حالا بگو با یه زنی که پاش شکست و میلنگه میخوای چجوری زندگی کنی؟ کار راحتی نیست. میلنگه؟ آره میلنگه. باشه، حالا چجوری؟ با گرونترین عصاها خودم تمرینت میدم و سر پات میکنم. زندگی خوب پیش میره، مطمئنم. من عاشقتم. مارک من خیلی دوستت دارم. ده سال